ای نام تو بهترین سر آغاز، بی نام تو نامه را کی کنم باز. با وجود پیوندهای عمیق فرهنگی و ادبی و تمدنی، این کشورهای جنوب آسیا کنار یکدیگر نیستند. باید این فاصله را کم کنیم و دلها را نزدیکتر کنیم. برای این مقصد شاعران مثل بیدل و اقبال لاهوری خیلی مفید و معاون هستند و من برای این آقای هادی سعیدی و بنیاد بیدل را تبریک عرض می کنم که اونا این جلسه را برگزار کردند و یاد بیدل. و چون یک شاعر ایرانی گفته بود که بیدلی گر رفت اقبالی رسید، بیدلان را نوبت حالی رسید. لذا من امروز یک مقاله کوتاهی، چون همه خسته شده اند، خلاصه مقاله کوتاهی خدمت شما تقدیم میکنم که عنوانش بیدل از دیدگاه اقبال لاهوری. بیدل از این موضوع شاکی بود که خواننده به اصل مفهوم پیامش دست نیافت و آنکه شنید او هم چون ناشنوایان از آن گذشت. چون این شکوایه‌ای که از سوی یک هنرمند آیا رنگ هوشداری بر گوش و هوش خواننده آینده نیست؟ یاران نرسیدند به داد سخن من، نظمم چه فسون خواند که گوش همه کر شد. به نظر می رسد اقبال لاهوری سخن بیدل را چون یک فراخوان برای مبارزه تلقی کرده و اراده تسخیر دنیای بیدل کرده است. ارتباط اقبال با بیدل در سه شکل نمود پیدا کرده است. یکی به شکل اعتراف به تأثیر پذیری مستقیم از بیدل، دوم به شکل استفاده از اشعار بیدل، سوم به شکل مطالعات تحلیلی سروده های بیدل. اقبال لاهوری در یادداشت‌های شخصیش که بعد از وفاتش به عنوان یادداشت‌های پراکنده منتشر شده، در دو جایی از بیدل یاد کرده است. در جایی با اعتراف بر تأثیر بیدل و غالب دهلوی بر خود نوشته است که این دو شاعر به من آموختند که بعد از جذب دیدگاه‌های خارجی شاعری، ویژگی‌های شرقی را در احساسات و اظهار چگونه میتوان همچنان برقرار نگه داشت. در جای دیگر تحت عنوان حیرت با تطبیق تفکرات متفکران مختلف دیدگاه حیرت بیدل را یادآور شده و میگوید در نزد بیدل خود حیرت ارزشمند است و با قطع نظر از نتایج دانشمندانه آن برتر از بیان زیبایی بیدل امکان بیان زیباتری وجود ندارد. گویا به قول بیدل نزاکت هست در آغوش مینا خانه حیرت، بیجا برهم مزن تا نشکنی رنگ تماشا. بهره برداری شعری از سروده های بیدل در شعر اقبال دیده می شود، اما این بهره برداری چندان که توقع می رفت زیاد نیست. در سروده های فارسی اقبال در سطوح زیرین بهره برداری های به چشم می خورد، اما آشکار نشده است. تا آنجا که مربوط به تقلید و تتبع از بیدل است، اقبال در این راسته هیچ تلاشی نکرده است. چون اقبال معتقد به تراشیدن جاده خود و تیشه خویش، تراش از تیشه خود جاده خویش برای دیگران را متنازع و از سوی سرانجام
غالب دهلوی در تقلید از بدل نیز در برابرش بود. غالب سرایش شعر اردو در طرز بدل را قیامت تلقی کرده و آن را بوسیده بود و کنار نهاده بود، اما اقبال این مورد را شکست آشکار غالب نام می‌نهاد و تقلید غالب از بدل را فقط حد تقلید وایگانی می‌داند. اقبال به جای تلاش در تقلید از بدل در سروده های اردوی خود در برخی جاهای استفاده و اثرپذیری خود را بیان کرده است. به عنوان مثال در اولین مجموعه اردوی خود یعنی بانگ درا عنوان یک شعر را تضمین در شعر میرزا بدل قرار داده است و در آن شعر بیت زیر از بدل را اقتباس کرده است: با هر کمال اندکی آشفتگی خوش است، هرچند عقل کل شده‌ای بی جنون مباش. به همین ترتیب در مجموعه ضرب کلیم نیز عنوان یک شعر را میرزا بدل قرار داده است. در آن شعر سوالی مشکلی برای اهل حکمت بارگو شده که حل آن مشکل به نظر می رسد. سوال با مشاهده زمین، دشت، کوثر و چرخ کبود مطرح شده است که آیا اینها حقیقت هستند یا فساد چشم حقیقت بین شاعر است که پرسیده بود آیا از وجود دنیای خود با خبری یا بیخبر. و در پایان شعر این بیت بدل آمده است که دل اگر می داشت وسعت بی نشان بود این چمن. دل اگر می داشت وسعت بی نشان بود این چمن، رنگ می بیرون نشست از بس که مینا تنگ بود. تربیت بنیادین اقبال بر اساس فلسفه بود و برای همین و به همه اشیا با دید فلسفی می‌نگرد. او تلاش کرد بدل را هم با این دید فلسفی خود بنگرد. مدرک این نگرش آن نوشته ناتمام با عنوان مطالعه بدل فکر برگسان کی روشنی میں است که پس از نیم قرن از درگذشت اقبال توسط آقای تحصیل عراقی کشف و معرفی شده. این اثر را دوست عزیز دکتر علی بیات با عنوان مطالعه بدل در قالب اندیشه های برگسون به فارسی برگردانده و راه استفاده از آن را هموار کرده است. این نوشته را نمیتوان به تمام و کمال نماینده فکر و نظر اقبال دانست، زیرا پس از این نوشته تحولات بسیاری در تفکر و نظریات اقبال پدید آمد. نخست این که این نوشته تکمیل نیست و دوم این که هرچه که هست نیز فرصت گذشتن از کوره بازنگری اقبال نیافته است. اگر اقبال با این نوشته خود که در دهه دوم قرن بیستم به نگارش درآورده موافق بود، حتما به ویرایش آن دست می‌زد. با این وجود این اثر نشانگر اشتغال اقبال با شعر بدل میباشد و از آن میتوان فهمید که وی به سروده های بدل چه نظری داشته است. خود اقبال در جایی گفته است که یک نسخه خطی از سروده های بدل که حاوی 30,000 بیت بوده است را در اختیار داشته و استفاده می‌کرده است. او در این نوشته به تمرکز خود به جنبه‌های مختلف شعر بدل پرداخته و گفته است که یکی بدل به جای این که حقایق عالم را با آتش تحلیل و تجزیه ذوب کرده و از شکلی به شکل دیگر در بیاورد، آرزوی نگارش لطیف بر صورت اصلی آنها را دارد. برای تایید این فکر اقبال مثال‌های زیادی از بدل ارائه کرده است. نخستین نمونه در این رابطه از تمام نمونه ها قوی‌تر است. آنجا که بدل گفته است ظاهر زندگی سدی برای راه یافتن به باطن آن است. آرزوی دست یافتن به باطن زندگی در دلهای بسیاری زاده می شود، اما پرسش بنیادی در پیدایش این خواسته نیست، در استعدادی است که مورد نیاز فتح این مهم است. موج و کف مشکل که گردد محرم بحر عمیق، عالمی بیتاب تحقیق است و استعداد نیست.
به نظر اقبال دومین بنیاد فکر بدل این است که او دارای ذهن بسیار صدا یا بسیار جهت پولیفونیک است که تقریبا تمام متفکران بزرگ دنیا این تجربه را پشت سر گذاشته‌اند. گل یاد غنچه می کند و سینه می دارد، رفت آن که جمع می شدم اکنون نمی شود. او جویای حقیقت است و به نظر او یک جلوه از ماهیت مطلق حقیقت به وسیله اشراق امکان پذیر است. اقبال بر این است که به نظر بدل اشراق آنقدر که با عنوان ناجی زندگیش از مشکلات و مصائب ظاهر می شود به عنوان منبع علم ظاهر نمی شود. در این باره دیدگاه اشراق برگسون را با دیدگاه اشراق بدل که اشراق را صورت عمیقی از تفکر دانسته مقایسه کرده است. مسئله بنیادین برای یک شاعر دریافت حقیقت مطلقه است. به عقیده بدل شخصیت ما حجابی برای حقیقت است، اما چون حافظ قائل به خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز نیست، بلکه به جای برطرف کردن آن حجاب یا مکان صغیر قائل به تبدیل آن بنای گلین به آینه های شفاف و صیقلی با حسن عمل است تا با کمک این کار عظمت آن را مجلا و مشهود کند. ما میتونیم این نگرش را به امتیاز و ویژگی در دنیای شریعت به دل تعبیر کنیم. بسیار در پایان یک شعر به دل خدمت شما عرض کنم که مدعی در گذر از دعوی طرز بدل سحر مشکل که به کیفیت اعجاز رسد. سپاسگزار برای توجه شما.